GG4. سلام و عرض ادب و احترام خدمت بیننده‌های محترم تیوی پلاس. اینجا ایوان شمس تهرانه و توی روزی که خیلی هوای تهران شبیه پاییزه، آیین اکران خصوصی فیلم مستند من ناصر جزوی هستم برگزار شد. کلی چهره هنری و ورزشی اومده که دعوتتون میکنم تو گزارش ببینین. سعی کردیم با اکثرشون گفتگو کنیم. همینطور که در این گزارش ویژه تی وی پلاس رو از این مراسم میبینین، یه فاتحه هم برای روح ناصر حجازی دوست داشتنی بخونین. متشکرم. این شما، این مستند من ناصر حجازی هست. خسته نباشین، حضورتون امروز توی این مراسم بگین. شما معمولا هر جایی نمیره. والا به حال اسم ناصر خان دیگه اینقدر محترم و عزیز هست دیگه، اومدیم فیلمش هم ببینیم. یادش کماکان زنده است و انشالله از این جور چهره ما داشته باشیم تو ورزشمون. آقای پرسی برون، وجه رک بودن ناصر خان حجازی بیشتر تو 90 یعنی برای مردم هوهی داشته. از اون چند تا برنامه که اومدن و تکون دادن فوتبالو، یه خاطره ناگفته چیزی داریم ما بگیم؟ چه خبر بود؟ اصلا میدونستین قرار این اتفاقا بیفته؟ والا یه برنامه در مورد دروازه‌بانی بودم، یه جمله گفت، من اونجا اصلا موندم. بعد اول گفتن درست شنیدم یا نه، بعد دیدم نه درست شنیدم، بعد گفتن حالا گفتن دیگه. بعد زمانی که شما فوتبال دنبال می‌کنی، هنوز وارد رسانه نشدین، ناصر خان حجازی براتون چه شکل و شمایل داشتن؟ خب سن من خیلی به بازی قبل از من متعدد 53 هستم. خب ایشون تا 65 بازی می‌کرد، 65 بازی می‌کردن. خب من موقع 12 سالم یه چیز یادمه، ولی خب اوج بازی ایشون تو قبل از انقلاب بوده و بازی ملی مثلا بازی معروفی که در واقع کره داشتن اینا. فیلم بازیشون کمتر دیدم، ولی به هر حال هم حالا به لحاظ فنی فوق‌العاده بودن، به لحاظ شخصیتی و رک بودن و اینکه به هیچ کس باج نمیدادم، آدم خودشون بودم و زیر باره هیچ حرف زوری نمیرفتم. سلام، حال شما خوب است؟ بارستانی ویژگی ناصر خان حجازی تو ذهن عادل فردوسی‌پور چیه؟ همون چیزی که شما گفتی، صراحت و سلامتش. و الان داریم یه همچی چیزی تو دروازه‌بان ایرانی؟ حالا کلن کم پیدا میشن، به همین اینجا آدم ها خاص هستن دیگه. حالا من سلام، خسته نباشین، مرسی که وقتتون رو در اختیار ما، از حضورتون امروز تو مراسم من حجازی هستم، بفرمایید. والا من اینقدر خوشحالم چون آقای ناصر حجازی عزیز برای من و خانوادم خیلی عزیز بودن، هم خودشون که نامشون نیک باقی مونده و تو قلب همه ما هستن، ایشون واقعا من فکر میکنم هستن. و وقتی که برای هر برنامه شون به من تلفن میشه، من با تمام وجودم و با سر میام. خانم بنه، کدوم ویژگی ناصر خان حجازی تو ذهن شما نقش بسته؟ ایشون یک انسان والا بودن، گذشته از کار ورزشیشون، چون من سالها سرادت داشتم خدمتشون. ایشون یک انسان بسیار بسیار با شخصیت، آقا، نجیب، مهربون، قدرشناس و اینا، من خیلی تحت تاثیر قرار میداد. زمان حیاتشون برخورد داشتین؟ خاطره داریم ما بگین؟ بله، من یادم بعد از انقلاب یه بوتیک باز کردم توی اقدسی بازار صدف. اولین کسی که اومد یک شاخه گل رز برای من آورد آقای حجازی نازنین بودن و هفته یه بار می آمدن، یه سری می زدن، می پرسیدن کارتون رو دوست داری، راحتین، رازین. اینا برای من ارزش داشت. واقعا ایشون تنها کسی بود که اینقدر توجه داشتن و محبت داشتن. اولی که خود رحمتشون کنه، واقعا جاشون خالیه بین همه اسطوره‌ها و پیشکسوت‌ها و هیچ وقت هم از دل ما نمیره، چون واقعا کسی که خودش رو به نام اسطوره معرفی میکنه واقعا تو قلب مردم جا داره و این جایگاه جاودانیه. در واقع امیدوارم که خانوادهش همیشه سلامت باشن، خدا
ناصر خانم رحمتی. خیلی مخلص. خدمتتون عرض کنم که ناصر خانم حجازی خب در وصفش خیلی صحبت شده. من فکر می‌کنم جزء کسانی بودش که در تاریخچه فوتبال استقلال جزء افرادی که تکرار نشدنیه و همیشه یادش گرامی و هیچ وقت ما این احساس رو ندونیم که کار کرده بودیم باشین شما. خدمت رو عرض کنم که ما ارتباط بسیار خوبی با هم دیگه داشتیم و حتی ارتباط خانوادگی داشتیم با هم دیگه، ولی هیچ وقت سعادت این رو نداشتم که در کنار ایشون در خدمت ایشون باشم و در تیمشون کار بکنم. بارستانی ویژگی که ناصر حجازی وقتی اسمش جلوی شما من میبرم میاد تو ذهنتون چیه؟ خدمت عرض کنم که اصلا یکی از بزرگترین و بهترین ویژگی که یک مربی میتونه داشته باشه صداقته. صداقت در گفتار، در کلام، در رفتار، چه با مردم، چه با مطبوعات، رسانه ها و خود بازیکن ها. من فکر میکنم این یکی از مهمترین و بارزترین ویژگی ناصر خان بودش که همیشه این رو داشت. من فکر میکنم خیلی آن دارن این رو تکرار میکنن. بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از چیزهایی که متاسفانه تو مملکت ما بابه این هستش که ما رو به عنوان مرد پرستی یاد میکنن و من در بودن ناصر حجازی به خاطر علاقم به انسانهای آزادهی که توی مملکت ما زیاد هستن و به خاطر زدن حرفهای حقیقت و قشنگ و مردم پسند شاید بعضی از اوقات مورد کم لطفی قرار میگیرن، به این دلیله که من در بودن ناصر حجازی چندین بار در اواخر عمرش که باش بیشتر محشور بودم چیزهای دیدم و بعد فوتشم دلم میخواد اینو بسیار پررنگ نگه دارم و این مردونگی رو دلم میخواد همیشه و هر جا که ببینم. و امروز خیلی خوشحالم که حداقل به اندازه بضاعت بچه‌های بسیار خوب مستندساز یه چیز خیلی خوب یه فیلمی درست کردن که امیدوار هستم که بتونه گنجایش ظرفیت چیزهای قشنگ و اون چیزهای بسیار سطح بالای ناصر حجازی رو جواگو باشه و من تبریک میگم به جامعه هنر که حداقل اسم ناصر حجازی رو به طریق زنده نگهش. خدمت شما عرض کنم که دلیل اصلیش که خود مرحوم ناصر خان بودن و آتیلا و دلیل دومش که کم رنگ تره اینه که من خودم هم تو این فیلم یه افتخار داشتم یه چند دقیقه بودم، حالا نمیدونم البته تو مونتاژ چقدرش مونده ولی در هر صورت وظیفه خودم دونستم که چون این فیلم برای من خیلی فراتر از یک اکران ساده یه فیلم سینماییه، در حساب ناصر حجازی اسطوره ورزشیه که من سالها درش تلاش کردم و عاشقش بودم و خوشحالم که امشب اینجا. شفاتیشه ای و همه میدونن اینا. چرا کجا شما میشماری؟ بالاخره ما شمردیم میدونیم منبع آگاه. چه خبر امروز اینجا چیکار میکنی رضا جان؟ من برای همین فیلم ناصر خان حجازی دو تا کار خوندم که در واقع دو تا قرار پخش بشه. رضا یه سوال فقط دارم، اونم اینه که وقتی اسم ناصر حجازی میشنوی یاد چی میفتی؟ خیلی چیزا، به این راحتی نمیشه چیزش کرد. ولی تو کم راحتش. عقاب. پرواز عقاب. مرسی. استقلال بی‌ناصر نمیخوایم به خاطر هم بگیم. والا اون موقع من سنم کم بود ولی خاطرم هست که خیلی طرفدار داشت و خیلی به سلامت ازش یاد میشد، بازیاش هم چون خانواده خیلی فوتبال نگاه میکردن منم کنارشون میشستم نگاه میکرد. خاطره خوش من اینه که همیشه گوشم از خوب بودن ایشون به صدا در اومده. دیر سالان شهر میگفتن میوه ها می رسیده می افتند. محبوب ترین جمع های این سرزمینه که محبوبیتش خب به هر حال بعد از مدت ها بالاخره این فیلم به مرحله اکران در اومد. خیلی خوشحال هستم که در خدمت هنرمندا و ورزشکارا و افراد مختلفی هستیم توی این مراسم. به هر حال یه عذرخواهی هم من بدهکارم به خاطر اینکه واقعا جا ما نداشتیم برای اکران خصوصی، چون همونطوری که از اسمش معلومه اکران خصوصیه، ولی خب الان تقریبا داره جنبه عمومی پیدا میکنه. به هر حال امیدوارم یه اثر خیلی خوبی باشه که مردم از دیدنش بتونن لذت ببرن. حجازی هستم، اگه بخواید تو یک دو جمله بگین که چی رو میخواد به مردم نشون بده چی میگین؟
به هر حال زندگی خب به هر حال پدرم هستش از دوران بچگی تا دوران بیماری و فوت ایشون و در مجموع به نظر من که خب به هر حال خیلی از قسمت‌های این داستان رو می‌دونستم و شاید دیده بودم برای شخص من خیلی جذابیت داره. بیشتر کدوم بچه ناصر خان تکیه داره این کار؟ بیشتر روی بحث مردمداریش و اون صاف و ساده بودن و رو راستیش و مثلا آقای حجازی یه خاطره ناگفته ما میگی از بابا روزای آخر بابا صحبته که بهتون رد و بدل شده و شاید تا امروز چیزی نگفتی به مردم؟ خیلی آخه من خاطره دارم ازش، یعنی اینقدر، یعنی همه زندگیم با پدرم واقعا خاطره بوده، نمیدونم کدومشو باید بگم، ولی خب یه دینه اواخر بود یه صحبتایی که خب به حال نمیتونم عنوانش کنم. در مورد چی آقا؟ در مورد زندگیم، در مورد کلا زندگی. و اون نصیحتی که همیشه تو گوش شما مونده از بابا چیه؟ خب اگه میخوای موفق بشی هیچ موقع راه منو نباید بری، یه راه دیگه ای رو باید بری. شما گوش کردی؟ نه. یه جمله به یادگاری فکر کنم الان بابا اینجاست، بخوای به ناصر خان اجازه بگی چی میگی؟ خیلی دلتنگشم، خیلی. نیما طباطبایی رو به جمع دوستانم معرفی کردم به عنوان کارگردان این پروژه و نیما طباطبایی گل کاشته. ما همیشه تنها بودیم، خیلی هم اذیت می‌شدیم. با حضور ناصر حجازی در دربارمان رنگ هنری به خودش گرفت. یه رو داشت. من ناصر حجازی هستم. هیچ اخیارم نمی‌دونه که تنین فریادهای هواداران استقلال وقتی فیلمش رو دیدن همه یک صدا فریاد می‌زدند استقلال بی ناصر نمی‌خواهد. که شما رو می‌بینیم و بالاخره دل ما به معنی استقلال شاد شد شما رو دیدیم. از حضورتون امروز تو این مراسم میگین؟ آره فکر کنم در کلی فکر خوبی، من خیلی خوشحالم که دعوت شدم که شلا که یه شب خوبی داشته باشیم همه استقلالیا با هم که به هر حال خیلی خوشحاله. آفرین. موقعی که شما خارج از کشور بودی از ناصر حجازی چی شنیده بودی؟ یعنی قبل اینکه وارد ایران بشی حالا با مختصات فوتبال آشنا بشی. آخه ناصر خان یکی از این اسما بوده که منم از قبل شناخته بودم، یعنی واقعا اینقدر بزرگ بوده من خیلی بازیکن ها نمیشناختم ولی در واقع ناصر خان رو میشناختیم. میدونیم هم بازیکن بزرگی بود هم اخلاق بزرگی بود که احترام ایشون هم اینجا اومدن. تو ایران دیده بودی شما ناصر خان رو؟ نه متاسفانه ندیدم. یه جمله حالا که ناصر خانم ندیدی یه جمله خطاب به ناصر حجازی میگی؟ خدا رحمش کنه دیگه. به هر حال فکر میکنم همین فیلمو که انجام شد نشون میده چه آدم بزرگی بود، چه شخصیت بزرگی بود که واقعا به احترام ایشون این فیلمو درست کردن که این یه شب خوبی رو هم داشته باشیم. خیلی مخلصم، متشکرم. من لحظه های تویی دست فار را و لحظه های نارس آینده بس نمیزنم تا بی تو زندگی کنم ای دیر نیادگار. پرسپولیسی تمام ایرین و گلستونتون هم که پرسپولیسی امروز مراسم رو نمایی فیلم زندگی استقلالیه. ببین عرض کنم خدمتتون مرحوم ناصر حجازی متعلق به باشگاه تاج اون موقع یا استقلال و یا ماها هیچ کدوم متعلق به باشگاه پرسپولیس و دیگر باشگاه نبودیم. ماها امثال ناصر کسانی بودیم که متعلق به وطن عزیزمون ایران بودیم و هستیم و خواهیم بود و بعدش هم دوستی ماها فراتر از این بودش که من متعلق به یه باشگاهی باشم یا او به یک باشگاه دیگه تعلق داشته. اولا خیلی خوشحالم که اینجا هستم. خب من سابقه 20 سال شاید 20 خورده ای سال رفاقت با آقای حجازی داشتم. 7-8 سال جز اولین مدیرهایی بودم که از آقای حجازی تو باشگاه کشور استفاده کردم. فکر کنم اولین، حالا نمیدونم، شاید زودتر از برم تیم آقا زبان سپاهان اولین دوره، بعد یه دوره ای بردیم سپاهان، دو دوره ایشون اومد سپاهان زبان. وقت نبود آقا با ناصر خان کار کردم. آقای حجازی اگه کسی میشناختشون، آقای حجازی 30 سال با ما رفیق بود، هیچ وقت به هم چیز نگفتیم، همیشه هم علتش اینه که من آقای حجازی شناخته بودم، آدم یه روی بود، هیچ پیچیدگی نداشت. هرچی عکس این فوتبالی های امروز که بد شده جامعه، اقتدار ایشون، مدیریت ایشون، نفوذشون روی بچه ها، حرف شنوایی بچه ها از ایشون و
اون به قولی فرنگی ها کاریزما بودن ایشون خیلی انگوش نما بود. فیلمی که به یاد ناصر تهیه شده که در این فیلم هم خودم چند دقیقه صحبت کردم، البته تو این فیلم هم یه مقدار خودم احساساتی شدم و نتونستم جلو خودم بگیرم. ناصر چهره دوست داشتنی فوتبال این مملکته، دوست و رفیق و رقیبی بود برا من. 40 سال دوستی رفاقت برادران با هم دیگه داشتیم. طول 10-12 سالی که در باشگاه تاج سابق و تیم ملی با هم دیگه بودیم، اینو به جرات میتونم بگم که کوچکترین مسئله یا برخورد یا تشنج بین من و ناصر هیچ وقت وجود نیامد. احتیاج به کسی ندارم و میرسم به اون شعری که میگم من اون گلبرگ مغرورم که میمیرم زدی آبی، ولی با ذلت و خاری پی شبنم نمیگردم.